این نشانه رو ما در جاهای مختلفی داشتیم، چون ما همسایه شوروی‌ها هستیم زودتر میتونیم مثال دوره استالین رو در اونجا بزنیم، ولی نویسندگان حقیقی طبعا تفاوت‌هایی دارن. جالب اینجا مناسب نشین نظرتان را راجع به دگرگونی‌های اروپای شرقی بیان کنید. تأثیرات این دگرگونی‌ها روی مسائل ایران و منطقه چه میشه؟ اونجا من گفتم که از نویسنده انتظار می‌رود داور مسائل سیاسی، کارشناس انقلاب و چیزا. من به همه مسائل این جهان پاسخ این است: من به تمام مسائل این جهان از دید خیر آدمی نگاه میکنم، زیرا که اعتقاد دارم تمام نظرگاه‌ها، اعتقادات، ایدئولوژی‌ها و غیره برای خاطر انسانه و اون چیزهایی رو دوست دارم که به این آزادی کمک بکنه. فکر میکنم این اتفاق خجسته است که افتاده و به آزادی بیشتر انسان کمک میکنه، بی آنکه حقیقتی رو نقض بکنه و در این حال اهمیتش از این جهت است که به شاید دلخواه من بگم که انشاءالله یک معدلی در این جهان پدید بیاد که دیگر انسان‌ها ناچار نبینن خود رو که انسان‌های دیگر رو بکشن. به خصوص از این بابت خیلی اهمیت داره که این ترس مداوم نابودی بشر به خاطر این تضادی که اگر که شدت پیدا بکنه قهرآمیز خواهد شد از بین میبره. این است که من خیلی مثبت میبینم، همونطوری گفتم بر اساس اون اومانیسم خودم و از این بابت خیلی خوشحالم. بگذار مردم خودشون تجربه کنن و فکر کنن و انتخاب بکنن. میشه شما خودتان به کدام فلسفه علمی معتقد هستید؟ من فکر میکنم چند تا فلسفه علمی نداریم ما. از نظر شما زندگی سیاسی روزانه ما جدا از ادبیات است. من هیچ وقت همچه حرفی نزدم. آیا معتقد به این مسئله نیستی که ادبیات بازتاب شرایط فعلی کشور ماست؟ چرا؟ من فکر کنم ادبیات همیشه بازتاب شرایط فعلی هر کشوری است، ولی منحصر به اون نمیشه. با توجه به شرایط حاضر چه مبارزه ای را این همون جاییست که از من میخواد که چیز کنم دیگه. اینجا در حقیقت به عنوان یک لیدر انقلابی هم از من نظر میخواد. من معتقدم که ما مردم اول باید خودمون رو بشناسیم، کم و کیف خودمون رو بشناسیم، ضعف و قوت خودمون رو بشناسیم و بتوانیم که به یک اندیشه منسجم در جامعه خودمون و در راستای آینده خودمون برسیم. اگر این اتفاق بیفته باقی مسائل دشوار نخواهد بود. اگر این پریشانی ها همچنان ادامه پیدا بکنه طبیعتا پروسه تجزیه سریعتر خواهد شد و اون حرف گنده هم که من اینجا بزنم به پشیزی نخواهد ارزید. پرسیده شیوه تولیدی حاکم بر ایران به شما چه می‌دونید و بالاخره تکلیف ما جهان سرم بشید؟ دوست عزیز، این یک مقوله پیچیده اقتصادی است و من نمیتونم مثال نظر بکنم. همینقدر میدونم که ما در ایران دست کم در این 10 سال چیزی تولید نکرده. نظرتان راجع به ادبیات داخل کشور و مهاجرین در دوران بعد از انقلاب چیست؟ من راجع به ادبیات داخل کشور که گفتم، راجع به مهاجرین ادبی متاسفانه مجال پیدا نکردم این ادبیات رو بخونم، ولی همیشه گفتم که در سالهای اخیر یک بخش از بدنه ادبیات ما ادبیات مهاجرت هست و امیدوارم که این ادبیات با
رشد اندیشه بارورتر بشه. در یک جای از من پرسیدن که شما فکر میکنید که این ادبیات چجوری میتونه پویا باشه و مثلا پیشرونده و اینها باشه؟ من گفتم مثال روشنی ما داریم. برشت هم مهاجر بود و نویسنده بود. او چرا توانست ادبیات پرباری خلق کنه؟ برای اینکه از لحاظ فکری پربار بود. در حقیقت برشت برای خودش فیلسوف هم بود. او مشکل فقدان فیلسوف در جامعهشو نداشت و اگر ادبیات خارج از کشور میخواد بالنده بشه بایستی که اندیشه بر بشه. فقط بیان احساسات کافی نیست، واکنش های عصبی خشمگین کافی نیست، بایستی که به مراحلی از تفکر بشری نزدیک بشن دوستان ما تا اینکه ادبیات مؤثرتری بتوانند خلق کنند. آقای نوشته است که آقای دولت آبادی، امیدوارم شما که خواسته یا ناخواسته به یکی از قهرمانان ادبی انسان سوم بدل شده اید، با او در از هم گسستن بندهای سیاهی که ذکر فرمودید همراه باشید. من یک نویسنده هستم و نه یک قهرمان ادبی و به عنوان نویسنده کارم همین بوده، کوشش در جهت شناختن و امید به گسستن بافت‌های تیره و غیر انسانی. بله، اینجا نوشته است که آقای دولت آبادی، شما در مسابقه‌ای که با مجله دنیای سخن داشت مناسبات مسلط بر جامعه ما را دلالی ارزیابی کردید و امروز نیز انسان پیرامون خارج از رابطه کار و سرمایه. لطفا اگر ممکن است یک کمی بیشتر توضیح. من فکر میکنم که خب من یادم رفته بود. خب خارج از رابطه کار و سرمایه که هستیم، مناسبات مسلط هم بر جامعه ما دلالی است و بنابراین این توضیح خود به خود داده شده دیگه. بله، متاسفانه در جامعه ما مناسبات اقتصادی دلالی خیلی شدیده و تقریبا وجه مسلطه. البته یک دوره جدیدی چیز میشه، گفته میشه که بناست تولید به کار بیفته که ما امیدواریم و منتظریم. پاره از صاحب نظران نسبت به رمان کلیدر اظهار عقیده کردند که بیش از 1/3 کتاب زایده است. لطفا نظر خود را در این باره بفرمایید. من پیشنهاد میکنم این دوستان اگر که خواستن در آینده رمانی مثل کلیدر بنویسن 2/3 بیشتر ننویسن. جون شما میکنیم. بعد این درباره ارزیابی وضعیت ادبیات ایران هستش که من گفتم ادبیات قبل از انقلاب رو که همه شماها مطمئنم زیر رو کردید، بعد از انقلاب رو که نبوده که من ببینم به شما. اخیراً یک رمانی از خانم پارسیپور در اومده به نام توبا و معنای شب و پیش از این 2 کتاب از آقای رضا براهنی در اومد، 2 جلد از کتاب سرزمین من، رازهای سرزمین من، و از آقای علی اشرف درویشیان یک کتاب در اومد به نام افسانه‌های کردستان و یک مجموعه قصه از منیرو روانیپور منتشر شده، قصه های بسیار خوبیه. 2 قصه از محمد علی منتشر شده و اگر خاطرم یاری کنه از روشن گلشیری جبرخانه منتشر شد و دیگه چیزی منتشر نشد. این شعر در خارج از کشور 5 گنج منتشر شده و دیگه چیز خاصی بیادم نمیاد و 1-2 تا جنگ و این حرفا. خیلی
اگر بتونم درست بخونم میگه که خیلی از کسانی که از ایران خارج شدن خودشان را به نویسندگان و مسائل سیاسی نزدیک کردن، از اونجایی که این موقعیت را در کشور خودمان نداشتن و خیلی از کسانی که دارای سنی هستند که خود را هم در ایران شناخته بودند در خارج از خودشان و مردمان فرار میکنند، همونطور که شما در حرفتان فرمودید، و دلمان نمیخواد که نویسندگان عاقبت صادق هدایت را داشته باشند. ولی در آخر آیا شما میتوانید به آن مرحله‌ای که رسیدید و فکر میکنید به مردم خدمت کردید و وظیفتان را انجام دادید طرف آنها برگردید؟ در آخر منظورم است امیدوارم که قبول کنید آن احساس خدمت و خلق و حق شناسی را تا آنجایی که نام شما زنده است و خواهد بود. این مردم ها هم بفهمانید این که جامعه‌ای که خود مردم می‌بینن ولی قدرت بیان کمتری از نویسنده دارن انجام دهند. من فکر نمی‌کنم دیگه وضعیت صادق هدایت تکرار بشه، برای که زندگی چیزی نیست که تکرار بشه. به خصوص هیچ نویسنده‌ای ما به نبوغ هدایت در عصر حاضر نمی‌شناسیم که بتونه دست به چنان فرجامی بزنه و ضمناً به اون نتایجی برسه که صادق هدایت رسید. صادق هدایت نویسنده استثنایی بود که تمام عرصه های زندگی رو از گذشته تا آینده تا موقعیت پیرامون خودش همه جا رو اگرچه با مقدارهای کم اما طراحی کرد و همه جا رو ارزیابی کرد و بعد با مسائلی که شخصاً به عنوان یک بغرنج تاریخی داشت اون فرجام رو برای خودش تدارک دید. من در هیچ یک از نویسندگان خارج از کشور نمیبینم که نه چنان نبوغی داشته باشن و نه چنان فرجامی. امیدوارم و یقین دارم که اونها هم میخوان، نویسندگان خارج از کشور ما میخوان که به سرزمین و فرهنگشون خدمت بکنن و این کار رو هم مطمئناً خواهند کرد و زنده خواهند موند. من خیلی آرزومندم که به کشورمون برگردن همه ایرانی ها و از جمله نویسندگان هم و این بحران رو پشت سر بگذارونن و ازش یک تجربه مهم تاریخی به نسل آینده منتقل بکنن. نه، من هیچ خوشم نمیاد که خواهان زندگی هدایت رو داشته باشن.